ملاها تروریستند، ملاها زناکارند. میگوییم هر مشکلی که به سرمان آید به نزد ملاها میدویم. شخصی از ما و شما بگذرد به نزد ملا میدویم تا اینکه آن را جنازه خواند. آخر ملاها زناکار باشند، آخر ملاها تروریست باشند، چرا مردگان خود را جنازه میخوانیم؟ نخوانیم دیگر. ملاها تروریست نه، ملاها زناکار نه، ملاها شعرانی الله هستند. ملا کی را میگویند؟ ملا شخصی پر علم را میگویند. ملا رم تا ملا دارد، مولایی که به علم خود عمل نمی کردگی باشد، مولایی که زناکار باشد، مولایی که دروغگو باشد، او مولا نیست، او زناکار است. مولا شخصی پر علم و عمل می کردگی را می گویند. باز می گویند به مولاها دختر نتیم. فراموش کردند که خوشبختی دخترشان با مولا هاست، چون که آنها قدر زن را میدانند با زن چگونه معامله کنند. وای بر آن شخصانی که زنا میکنند به نام خود را مولا میگیرند. وای بر آن شخص ها، آنها میخواهند آبروی مولا را بریزانند. زنا میکنند مولایی میگویند، میخواهند مولاها را قدرشان را پس کنند. فراموش کردیند الله شخصی را دوست داشت، هیچ کس او را پس داده نمیتواند. الله ذوالجلال میگوید هر کی را من دوست داشتم همه او را نیز خواهد دوست داشت. این بدبخت ها همان کرش پرکی هستند که میخواهد با قنات خود آفتاب را پنهان کند، اما نمیتوانند. مفکوره ما و شما خیلی کم شده است، چون که بی سواد مانده ایم. مولا را از جادوگر فرق نمی کنیم. هر بدبخت هر گناهی می کند خود را مولا می گوید و ما و شما مولا را بدبینی می کنیم. ما خاک پای مولاها نمی شویم، چون که الله با آنها علم داده است تا ما و شما را خبردار کنند از حرام و حلال. خدایا وطن ما را باز هم آباد بگردان و صف قاری و مولا و ایشان را زیاد بگردان. وطنمان را همیشه با اسلام نگهدار. بدبختان و جاهلان و گمراهان را هدایت بفرما. هر بدی و هر خطای از ما سر میزند ما را عفو بگردان. مهاجرانی که از ما در شهرهای غریبی هستند آنها را ساق و سلامت به وطن بر بگردان. هر آرزو و مقصود نیکی داریم عملی بگردان و ما را به راه صراط المستقیم هدایت بفرما. یا الله، جز تو دیگر کسی نداریم. مدد از خودت میطلبیم، یاری از خودت میطلبیم. دیگر پیش کی میرویم؟ میدانیم جز خودت دیگر اللهی وجود ندارد. خودت مهربان هستی، رحیم هستی، رحمان هستی. ای خداوندا جرم ما را درگذر. ما خطاکاریم و تو آموزگر. ما در دو جهان غیر خدا یار نداریم، جز یاد خدا هیچ دیگر کار نداریم.
با شما بودیم. صدای امید.